اگه اون شب تو دل بیابون خودمو تو جعبه چوبی قایم نکرده بودم، هیچ وقت نمیفهمیدم که رفیق پدرم همون کسیه که میخواد خونمونو بریزه. سلام به همه رفقای خوبم، همراهان عزیز ایرانجن. 7 اردیبهشت 1404 با دلی گرفته کنار هم نشستیم. متاسفانه خبر تلخ حادثه بندرعباس دل همه ما رو شکست. از دست دادن این همه عزیز واقعا درد بزرگیه که فقط با دعا و همدلی میشه تحملش کرد. من از صمیم قلب به خانواده های داغدار تسلیت میگم و از خدا برای رفتگان عزیزامون آمرزش و آرامش و برای زخمی ها شفا و صبر میخوام. دوستای خوبم، اگه این چند روز زودتر تسلیت نگفتم در جریان باشین که ویدیوهای هر هفته ایرانجن معمولاً یه هفته جلوتر ضبط میشه و ویدیویی که این روزا دیدین مربوط به ضبط هفته قبلش بوده و این ویدیو مال ضبط هفته جدیده. ولی دلم، حواسم و دعاهای من همینجا کنار شما هاست. بدونین که تو این روزای سخت کنار هم هستیم. خدا پشت و پناهتون. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو با آیدی تلگرامی که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستانهای ترسناک شما هستیم. سلام. اگه بخوام براتون قصه پدرمو بگم باید از خیلی سالها پیش شروع کنم. اون روزا که هنوز روستای ما رسک اون گوشه مرز ایران و پاکستان یه ده کوچیک بود و نه خبری از برق درست حسابی بود، نه از ماشینای شیک، فقط صدای پای شترا و نعل اسب‌ها که داخل خیابونای خاکی میکوبید. پدرم احمد رضا اون موقع تکیهگاه همه ده بود. آدم خیر، با خدا هر شب دم غروب یه دیگ بزرگ میذاشت وسط میدون ده. هر کی شکم گرسنه داشت میومد سهمشو میگرفت. 2 مسجد ساخت با دست خودش، یکی واسه مردا، یکی هم واسه زنای ده. هر کی مشکلی داشت میرفت پیش احمد رضا. پدرم اونم آبروشو نمی برد، پشت درای بسته کمکش میکرد. پدرم تاجر بود، کارش صادرات پسته بود. پسته خندون خراسانو میفرستاد به پاکستان و هند و کشورای دیگه. حتی یه بار شنیدم رسونده بودش به آلمان. در کنارش اجناس وارد میکرد: قند، چای، پارچه های طرحدار هندی، ادویه ها و همه چیز. زندگیمون خوب بود، خیلی خوب. ولی من هیچ وقت اون روزو یادم نمیره. همون جوری با پدرم رفته بودیم دم کاروانسرای قدیمی ده که همون نقش بازار داشت. نشسته بودیم لب سکوی گلی، داشتیم چای داغ میخوردیم که یهو دیدم یکی با دستمال سفید دور گردن با عصای بلند تو دست از ته کوچه اومد. کاظم بود، کاظم حاجی، رفیق قدیمی پدرم. با هم دست دادن محکم، جوری که انگار سالهاست همو ندیدن. کاظم گفت: سلام رفیق قدیمی، چطوری احمد رضا؟ پدرم گفت: به سلامتی کاظم جان، خوش اومدی، سفره دل وا کردی، بفرما بشین. نشستن روی سکوی داغ. حرفاشون عجیب بود. از نرخ پسته گفتن، از قاچاقچیایی که توی بیابونها مثل مور و ملخ ریخته بودن. گفت: احمد رضا، وقتشه یه نمه کارمونو ببریم اونور مرز، سودش چند برابره. پدرم خندید و گفت: دل به دریا زدی یا کاظم، پاکستان جای آدم درست حسابیا نیست. همون موقع یکی از مغازه‌دارای ده، پیرمردی به اسم نبی، داد زد و گفت: محمد رضا آقا، بیا کارت دارم. پدرم بلند شد و رفت سمت مغازه. منم که کنجکاوی میکشیدم یواشکی رفتم دم در واسطادم. از لای چارچوب شکسته مغازه نیم نگاهی انداختم بیرون. اونجا بود که شنیدم کاظم، همون رفیق قدیمی پدرم، سرشو پایین انداخت و زیر لب میگه: کی بشه بزنمت زمین احمد رضا، کی بشه؟ بدنم سرد شد، زانوام لرزید، نفسم بند اومد. خواستم بودم و داد بزنم ولی خشکم زده بود. فقط نگاه میکردم با دهن باز. خیلی تعجب کرده بودم. پدرم که برگشت لبخند میزد. اصلا خبر نداشت چه چیزی شنیدم. دوباره با کاظم دست دادن، خندیدن، انگار دنیا مال خودشونه. گفت: بیا احمد رضا، بیا بشین. بابام گفت: چی میگی کاظم جان؟ کاظم یه لبخند تلخ زد و گفت: هیچی رفیق، هیچی، از بی کسی دلگیر بودم.
همینجوری با هم حرف زدن نیم ساعتی. خندیدن ولی من دیگه هیچ وقت نتونستم اون حرفو از ذهنم بیرون کنم. بعد از خداحافظی با پدرم راه افتادیم سمت خونه ما که از همه خونه های ده بزرگتر و قشنگتر بود. دور تا دورش دیوارای گلی، تو حیاتش چند تا نخل بلند که سایه‌شون ظهرا داغ تابستون و خنک میکرد. مادرم تو حیاط نشسته بود و مشغول پاک کردن سبزی. چادر خاکیشو دورش جمع کرده بود و لبخند میزد. گفت خوش اومدین، غذا حاضره. نشستیم سر سفره، نون تازه، دوغ محلی، خورشت بامیه داغ، عطرش پیچیده بود تو هوا. سر سفره پدرم گفت امروز کاظمو دیدم، یه پیشنهادی داد. مادرم چادرشو کشید جلوتر و گفت پیشنهاد چی احمد رضا؟ گفت میگه بریم پاکستان. مادرم گفت پاکستان؟ بابام گفت آره، اونجا جنسایی اومده که تو ایران پیدا نمیشه. قند، چای، پارچه های جدید هندی، سودش چند برابره. مادرم اخم کرد و گفت نمیخوام بری، دلم شور میزنه احمد رضا. پدرم لبخند زد و گفت نترس زن، خدا بزرگه. منم نمیتونستم طاقت بیارم. بغضم ترکید. با صدای لرزون گفتم بابا بدون تو نمیتونم، میخوام بیام. بابام خم شد و دستی به موهام کشید و گفت صبر کن پسرم، زود برمیگردم، قول میدم. قولی که اون شب داد، ولی سرنوشت چیز دیگه ای نوشته بود. اون شب، همون شبی که سر سفره بغضم ترکید و اشک ریختم، دلم یه جور عجیبی شور میزد. انگار از ته دلم میدونستم اتفاق خوبی در راه نیست، ولی خب کی حریف پدرم میشد؟ شام که خوردیم، پدرم چایی و قندونشو از پهلوش برداشت و نشست زیر سایه نخل‌ها توی حیاط. منم کنارش نشستم. چند تا چراغ نفتی اطراف حیاط روشن بود. نورشون زرد و لرزون روی صورت پدرم افتاده بود. چهرش تو اون نور عجیبتر و محکمتر به نظر می رسید. شروع کرد به حرف زدن. گفت محمد رضا پسرم، میدونی تجارت یعنی خطر. هر سفری که میرم ته دل مادرت خالی میشه، دل تو هم میلرزه. ولی ما مردای این خونه باید بار زندگی رو به دوش بکشیم. باید برای نون حلال بجنگیم. سرمو انداختم پایین، چیزی نگفتم. فقط دلم میخواست هیچ وقت اون سفر شروع نشه. پدرم لبخند زد و گفت فردا صبح راه میافتم. با کاظم قرار گذاشتیم میریم پاکستان، هر جا که لازم باشه. بعضی از اجناس اونجا الان ارزونه، چای سیاه، قند شکسته، ادویه هایی مثل دارچین و زردچوبه، حتی لباسای ابریشمی که زنای پولدار این اطراف خیلی دوست دارن. بیاریم و نصف ده ازم خرید میکنن. تو دل خودم فکر کردم به چه قیمتی بابا، به چه قیمتی؟ مادرم اما کوتاه نیومد. از در آشپزخونه داد زد احمد رضا، من زنم، میترسم، نرو. پدرم گفت زن، نترس، خدا با بنده های خوبشه. بعدش رفت سمت طویله، همونجا که یه شتر قوی و درشت اندام داشتیم. شتر پدرم اسمش بود زرنگ. زرنگتر از خیلی از آدما بود. پدرم دستی به سر و گوش زرنگ کشید، باش حرف زد. گفت آماده ای رفیق، سفری در راه داریم. اون شب خواب به چشمم نیومد. از پنجره کوچیک اتاقم چشم به آسمون پرستاره دوختم و تا صبح بیدار موندم. فردای اون روز همه چی طبق نقشه پیش رفت. پدر یه جعبه چوبی بزرگ درست کرد، مثل یه اتاقک کوچیک. بس پشت زرنگ، توش پتو انداخت، چند کیسه خرما و نون خشک هم گذاشت. کاظم هم با شتر خودش اون طرف میدون ایستاده بود. یه شتر لاغر ولی تند پا. 2 نفری دست دادن، چند تا حرف نامعلوم زدن که من درست نشنیدم و بعد آماده حرکت شدن. اینجا بود که نقشه من شروع شد. همون موقع که پدرم مشغول بستن بار بود، من یواشکی بدون اینکه کسی بفهمه خودم قایم کردم تو جعبه چوبی پشت زرنگ. یه سوراخ کوچولو ته جعبه بود. از همونجا همه چیزو میدیدم. قلبم مثل طبل تو سینم میکوبید. دستام عرق کرده بود. ترس، هیجان، عذاب وجدان همه با هم قاطی شده بودن. پدرم که مطمئن شد همه چی مرتبه، سوار شد و حرکت کردیم. صدای گام‌های شتر رو شنیدم که آروم و منظم میخورد به خاک خشک جاده. از پشت سوراخ کاظمو دیدم که کنار به کنار پدرم میومد.
حرف می زدن، گاهی می خندیدن، ولی من هیچ وقت نتونستم اون حرف رو فراموش کنم. خورشید می زد وسط آسمون، زمین مثل تنور داغ شده بود، شنها برق می زدن مثل الماسای سوزان. پدرم گاهی آواز می خوند، لای لای کاروان راه دراز است. کاظم گاهی جواب میداد، گاهی فقط لبخند میزد. من از توی جبه دلم هزار تا راه رفت. گاهی به یاد مادرم میافتم که الان داره زیر درختا دعا میکنه. گاهی به این فکر میکردم که شاید اشتباه کرده باشم و واقعا کاظم نیت بدی نداشته باشه. ولی ته دلم یه چیز دیگه میگفت، یه چیزی که نمیذاش آروم بگیرم. بعد از ظهر شد. آسمون یواش یواش نارنجی شد. باد ملایمی پیچید تو بیابون. پدرم واسطاد. کاظمم کنارش شترشو متوقف کرد. کاظم گفت همینجا اتراق کنیم احمد رضا. پدرم گفت آره بهتره. شبا تو این بیابون جن و راهزن زیاده. خنده کاظم خنده گرگ بود. با یه پارچه بزرگ مشکی علم کردن. آتیش روشن کردن. یه قوری چای سیاه گذاشتن رو شعله ضعیف آتیش. من از تو سوراخ کوچیک جبه همه چیو میدیدم. دیدم که پدرم چای ریخت تو استکانهای شیشه‌ای باریک. یکی داد دست کاظم، یکی هم خودش برداشت. نشستن همون جایی که خاک و شن قاطی شده بود. حرفاشون آروم شد. صداهاشون انگار با باد میرفت. پدرم گفت کاظم تو همیشه برام مثل برادر بودی. کاظم خندید و گفت منم همین حسو دارم احمد رضا. دروغ محض. دلم میخواست فریاد بزنم، بگم بابا باورش نکن، ولی نمیدونستم چرا. جرأتشو ندارم. فقط نگاه میکردم، فقط گوش میدادم، فقط دعا میکردم که حدسم اشتباه باشه. اون شبی که ستاره ها یکی یکی خاموش شدن و باد سرد از دل بیابون پیچید تو چادر ما، همه چی آروم شروع شد. پدرم و کاظم بعد از خوردن چای، یه لقمه نون خشک و خرما خوردن، کمی هم با هم گپ زدن. کاظم حرفایی میزد که از بیرون عادی به نظر میرسید، ولی تو دلش چیزی دیگه‌ای میگذشت. از سوراخ کوچیک ته جبه همه چیزو دیدم. پدرم همونجا کنار آتیش پتوی کهنه دور خودش پیچید و خوابید. کاظمم اولش خوابید، ولی بعدش یواشکی بلند شد، آروم، بی صدا، مثل یه مار. چشمامو تنگ کردم که بهتر ببینم. کاظم آروم رفت یه گوشه تاریک، دستشو گذاشت کنار دهنش و چند تا سوت مخصوص زد. 3 بار سوت کوتاه، 1 بار سوت بلند. از دل تاریکی، از دل شنای داغ بیابون چند تا سایه ظاهر شدن. سایه هایی با لباس های تیره، صورتاشون پوشیده با پارچه های سیاه. شمشیرهای خمیده تو دستاشون برق میزد. قلبم مثل طبل تو سینم میکوبید. گفتم یا امام رضا، یا امام رضا. زیر لب نمیدونستم دیگه چی بگم، ولی جرأت نداشتم حتی پلک بزنم. راهزنا آروم و بی صدا نزدیک شدن. کاظم اشاره کرد سمت پدرم. راهزنا یهو هجوم بردن. شمشیرا بالا رفت. نور آتیش توی تیغه های خمیده افتاد. یکی با ته شمشیر کوبید تو شونه پدرم، یکی دیگه لگد به پهلوش زد. پدرم با ناله خفه از خواب پرید، ولی قبل از اینکه حتی بتونه کامل بلند شه، یکی از راهزنا با پشت شمشیر کوبید تو سرش. از ته دلم جیغ میکشیدم، ولی از بیرون ساکت بودم. چشام پر از اشک شده بود. دنیا دور سرم میچرخید. کاظم با صدایی گفت زود باشین، کیسه هاشونو بگردین، پولاشونو پیدا کنین. یکی از راهزنا که انگار رئیسشون بود گفت مطمئنی پول همراهشه؟ کاظم با لبخند شیطانی گفت اگه نبود سر منو ببرین. شروع کردن به گشتن. یک کیسه چرمی کنار پدرم بود و باز کردن. صدای سکه ها، صدای خرت خرت اسکناس ها مثل صدای شلاق تو گوشم پیچید. کیسه های دیگر رو هم ریختن. پول، طلا، سند، هرچی بود برداشتن. کاظم یواشکی به یکی از راهزنا گفت یه خط کوچیکم بنداز رو صورتم که احمد رضا شک نکنه. یکی از راهزنا یه چاقوی کوچیک در آورد. لب کاظم رو با نوک چاقوی خراش سطحی داد. کاظم افتاد رو زمین و خودش رو به موشمردگی زد. من فقط نگاه می‌کردم، بدون صدا، بدون اشک، فقط سوز، فقط نفرت.
وقتی کارشون تموم شد راهزنا مثل شیطان شب غیب شدن تو دل تاریکی. فقط کاظم موند و پدرم که بیهوش افتاده بود کنار آتیش نیمه سوخته. چند دقیقه گذشت. کاظم آروم بلند شد، سرشو خاروند، یه ناله ساختگی کرد، رفت جای پدرم. قلبم داشت از جا کنده میشد. کاظم اومد، چند تا سیلی ملایم به صورتش زد، گفت احمد رضا بیدار شو، حمله کردن، همه چیو بردن. پدرم با ناله بیدار شد، سرش خونالود بود، چشماش پر از گیجی. گفت چی شده کاظم؟ کی بود؟ کاظم با قیافه مظلوم گفت نمیدونم رفیق، راهزنا بودن، همه چیو بردن. پدرم به زور نشست، دستشو گذاشت رو پیشونیش، لباشو جمع کرد که دردشو قورت بده. من تو دلم 1000 بار فریاد زدم بابا فریب نخور. ولی پدرم فقط به سختی گفت باید برسیم به طبیب، درد دارم کاظم. کاظم کمکش کرد سوار زرنگ شه، خودشم پرید پشت شتر خودش. من که هنوز تو جعبه قایم شده بودم خودمو بیشتر مچاله کردم. راه افتادیم آروم با قدم‌های سنگین شتر تو دل شب. باد سرد بیابون، ماه لای ابرای نازک قایم شده بود. هیچ صدایی نبود جز سرفه های پدرم و صدای شتر که زمینو میکوبید. دلم میخواست بپرم بیرون، همه چیزو فاش کنم، ولی اگه این کارو میکردم کاظم شاید بلایی سرمون میآورد. باید صبر میکردم، باید تحمل میکردم. حدود 1 ساعت بعد چراغای کمرنگ یه آبادی از دور نمایان شد. رسیده بودیم لب مرز پاکستان، یه روستای کوچیک لب مرز که بیشترش قاچاقچی‌ها و مسافرا بودن. دم در یکی از خونه ها واسطادیم. پیرمردی لاغر در رو باز کرد. کاظم داد زد طبیب اینجاست. پیرمرد سری تکون داد. پیرمرد از شدت درد ناله می کرد. کاظم گفت تو بمون اینجا احمد رضا، من برم طبیبو بیارم. پدرم سرشو تکون داد، خم شد که از خورجین یه دستمال در بیاره. تو همون لحظه در چوبی جعبه باز شد و چشم تو چشم شدیم. چشمای پدرم از تعجب گرد شد، لباش لرزید. گفت محمد رضا. اشک تو چشماش جمع شد، مثل سیل فوران کرد. خودمو پرت کردم بیرون، دویدم تو بغلش، گفتم بابا. پدرم بغلم کرد، دستاش خونی بود اما هنوز گرم بود. با صدای لرزون گفتم بابا همه چی رو دیدم، کاظم خیانت کرد، خودش راهزنا رو آورد. پدرم یهو ساکت شد، صورتش صفر شد. گفت مطمئنی؟ با تمام قدرت سرمو تکون دادم. گفتم با چشمای خودم دیدم بابا، شنیدم حرفاشو، همه چیو. چشمای پدرم از درد و خشم پر شد، دندوناشو به هم فشار داد. گفت نترس پسرم، دیگه نمیذارم بلایی سرمون بیاد، به خدا قسم. و اونجا بود که ما قسم خوردیم انتقام این خیانتو بگیریم. قسم خوردیم که دیگه به هیچ کس، حتی نزدیکترین ها، اعتماد نکنیم. و آن شب تو همون مرز خاکی بین دو کشور حلقه انتقام زده شد که خون خیلیا جاری می شد. یکم بعد زرنگ، همون شتر وفادار پدرم، دوباره حرکت کرد. این بار 3 نفر بودیم، پدرم، من و یه دنیا خشم که تو دلمون زبونه می کشید. کاظم رفته بود دنبال طبیب، ولی دیگه بهش اعتمادی نبود، حتی یه ذره. بعد از یه ربع راه افتادن رسیدیم خونه دوست قدیمی پدرم تو پاکستان، مردی به اسم حاجی سراج که سالها پیش از ایران مهاجرت کرده بود اینجا. حاجی مردی بود چاق، کوتاه قد، با ریشای جوگندمی و لباسی که بوی عطر عربی میداد. در خونه رو باز کرد. همین که ما رو دید با تعجب گفت یا الله احمد رضا، این چه حالیه؟ پدرم با لبخندی تلخ جواب داد فرصت نیست، میشه یه شب جا بدی به ما؟ حاجی فوری تعارف کرد و ما رو برد توی خونش. یه اتاق خالی داد بهمون، چند تا پتو، یه چراغ نفتی. من و پدرم نشستیم روی زمین. زخمای پدرم بد جور عمیق بود، ولی عجیب بود که ساکت مونده بود. نه ناله نه درد، فقط یه چیز عجیب بود، چشماش، یه جرقه مخفی. اون شب وقتی حاجی رفت که از آشپزخونه چای بیاره، من نتونستم طاقت بیارم. آروم گفتم بابا کاظم همه پولا رو برد، همه چیو. پدرم سرشو انداخت پایین، یه لحظه سکوت کرد، بعد با صدای آروم گفت محمد رضا، یه چیزی هست که هیچ وقت بهت نگفتم.
گفتم چی بابا؟ پدرم یه نگاهی به در انداخت که مطمئن شه کسی گوش نمیکنه. بعد با صدای بم و جدی گفت من تنها نیستم، یه همراه دارم، یه نگهبان، یه موکل. چشمام از تعجب گرد شد. گفتم موکل یعنی جن؟ پدرم خندید، یه خنده تلخ و سنگین. گفت نه پسرم، نه هر جنی. این موکل عهد قدیمیه، از زمان پدر بزرگم، حامی ماست. ولی تا حالا مجبور نشدم صداش کنم. تا امروز قبل از اینکه بتونم حرفی بزنم پدرم چشماشو بست، دستاش رو روی قلبش گذاشت و زیر لب وردی خوند، کلماتی که اصلا نمیفهمیدم چی بود. یه دفعه انگار هوا تغییر کرد، چراغ نفتی خاموش شد و یهو از گوشه اتاق یه نور ضعیف طلایی پیچید و از دل اون نور یه پیرمرد ظاهر شد. نه یه پیرمرد معمولی، یه پیرمرد مسن، قد بلند، هیکلی، با شونه های پهن، شنل قهوه‌ای رنگ که دور خودش پیچیده بود. چشماش عجیب بود، چشماش دقیقاً مثل علامت به علاوه بود، یه خط عمودی و یه خط افقی. لباش تکون خورد و گفت احمد رضا، حواسم بهت بود، میدونستم خطری تو راهه. من شوکه شده بودم، دهنم باز مونده بود، نمیتونستم چیزی بگم نه کاری کنم. پدرم آروم سرشو به نشونه احترام خم کرد. گفت وقتشه کمکم کنی موکلم. پیرمرد با همون صدای سنگینش گفت امشب آدرسشونو میدم، تا قبل از طلوع باید انتقام بگیری. پدرم نگاه به من کرد و گفت محمد رضا، تو هم مرد شدی پسرم، امشب همراه منی. من هنوز تو شوک بودم ولی با تمام وجودم گفتم تا تهش باهاتم پدر. موکل دستشو بلند کرد، یه نقشه خاکی قدیمی تو هوا ظاهر شد، نقشه روستای مرزی پاکستان و خونه‌ای که راهزنا توش جمع شده بودن. پیرمرد اشاره کرد به یه نقطه. گفت اینجا هستن، باید برید، باید همه چی رو پس بگیرید. بعد یه نور طلایی شروع کرد به کمرنگ شدن و موکل ناپدید شد. اون لحظه بود که فهمیدم داستان زندگی ما از همون چیزی که فکر می‌کردم خیلی بزرگتره، ترسناکتر. اون شب پدرم، حاجی و من 3 نفری آماده حرکت شدیم. پدرم یه شمشیر خمیده قدیمی برداشت، همون شمشیری که سالها پشت اتاق مهمون خونه خاک می‌خورد. شمشیر جلوی آتیش کشید، برق تیزش افتاد رو صورتش. چشماش زیر نور آتیش دیگه شبیه چشمای همیشه مهربون بابام نبود، شبیه چشم یه شیر زخمی بود. قرار شد نیمه شب با شتر راه بیفتیم به سمت خونه راهزنا. هوا تاریکتر از همیشه بود، باد زوزه میکشید. با دلی پر از خشم و ترس، عشق به پدرم و یه قسم خونی حرکت کردیم. از روستا رد شدیم، از خرابه ها گذشتیم. هر قدم بوی خاک و خون رو بیشتر حس می کردم. موکلی که دیشب ظاهر شده بود دقیقاً به همون گفته بود یه خونه قدیمی لب جاده، دیوارای ترک خورده و یه در آهنی زنگ زده. و وقتی بهش رسیدیم قلبم محکمتر از همیشه تو سینم کوبید. همونجا بود، یه در زنگ زده، یه خونه قدیمی، زنجیر کلوف بسته شده بود به در. چند تا نور ضعیف از پنجره ها میتابید بیرون. پدرم آروم گفت همینجاست. حاجی چشاشو تنگ کرد و گفت آماده اید؟ پدرم فقط سر تکون داد. منم با دستایی که از هیجان و ترس میلرزید پشتشون حرکت کردم. نقشه حمله اینجوری بود: حاجی از جلو میره حواسشونو پرت کنه، من و پدرم از دیوار سمت چپ میریم بالا، شمشیر آماده، بی صدا. حاجی رفت جلو، چند بار آروم به در زد. از پشت در صدای خشن مردی اومد. گفت کیه؟ حاجی با لهجه پاکستانی غلیظ گفت مسافرم، آب میخوام، کمک میخوام. صدای نامفهومی شنیدم. کسی در رو باز کرد. در لحظه‌ای که در باز شد من و پدرم از دیوار سمت چپ بالا کشیدیم خودمونو. از پنجره شکسته نگاهی انداختم داخل. راهزنا همونجا بودن، 4 نفر، مشغول خوردن و خندیدن و یک کیسه بزرگ پر از سکه و اسکناس. همون پولای پدرم جلوی پاشون ولو بود. پدرم آروم اشاره کرد. با یه حرکت مثل سایه افتادیم داخل اتاق. تا به خودشون به جنبن پدرم با شمشیر یه ضربه زد به نزدیکترین راهزن. صدای فریادش بلند شد. من با یه چوب سنگین که تو دستم بود کوبیدم تو شونه یکی دیگه.
همه چی تو اون لحظه به هم ریخت. فریاد، دود، خون. یکی از راهزنها شمشیر کشید سمت پدرم جا خالی داد. با حرکت تیزی شمشیرشو چرخوند و یه ضربه به ساق پای مرد زد. مرد با ناله افتاد روی زمین. یه نفر دیگه، مردی قوی هیکل و وحشی، سمت من دوید. ترسیده بودم ولی پامو صفر کردم. چوب و محکم 2 دستی گرفتم و همون لحظه که خواست حمله کنه کوبیدم تو زانوش. مرد از درد خم شد و پدرم با یه ضربه دیگه کارشو تموم کرد. چند دقیقه بیشتر طول نکشید ولی اون چند دقیقه برام اندازه یه عمر گذشت. پدرم گفت حالا وقتشه. وقت رفتن به سراغ کاظمه. پولا رو جمع کردیم. کیسه بزرگ اسکناس و سکه ها و هرچی مال اون راهزنا بود. بعدش بی صدا از خونه زدیم بیرون. شتر زرنگ هنوز بیرون منتظر بود. کیسه ها رو انداختیم پشت زرنگ و حرکت کردیم. اما کار اصلی هنوز مونده بود. فردا صبح وقتی هوا هنوز خاکستری بود خودمون رو رسوندیم نزدیک خونه کاظم. یه خونه آجری قدیمی، دورش حصار چوبی. کاظم، همونی که روزی دوست پدرم و برادر پدرم بود، الان شده بود دشمن خونی. پدرم چشماشو تنگ کرد. آروم از دیوار بالا رفت. منم پشت سرش. وقتی رسیدیم لب دیوار دیدم کاظم تو حیاط کنار حوض کوچیکی نشسته و داره قهوه میخوره. انگار نه انگار که دیشب اون خیانتو کرده. پدرم پرید پایین مثل شیر. کاظم جا خورد. لیوان قهوه از دستش افتاد. گفت احمد رضا. گفت کجا بودی؟ رفیق، نگران شدم. پدرم بدون حرف با یه مشت سنگین کوبید تو سینش. کاظمم مثل یه برگ خشک افتاد رو زمین. کاظم به سرفه افتاد. خودشو جمع کرد. با التماس گفت به خدا مجبور بودم. وضعم خراب بود. به هم رحم کن. احمد رضا، پولا رو پس میدم. پدرم با صدای خشن گفت رحم کنم؟ به اون پسری رحم نکردی که توی جبه قایم شده بود و همه چی رو دیده. کاظم رنگش مثل گچ سفید شد. همون لحظه نور زردی پیچید تو حیاط. موکل ظاهر شد با اون شنل قهوه‌ای، اون چشمای وحشتناک. کاظم با ترس عقب رفت. موکل گفت تاوان خیانت خونه. بعد با شمشیر عجیبی که از نور ساخته شده بود 2 ضربه تیز زد. یکی به پای چپ کاظم، یکی به پای راستش. کاظم با جیغ بلندی افتاد روی زمین. خون فوران کرد. کاظم ناله می کرد، التماس می کرد و می گفت پولا رو ببر، فقط ولم کن، نمیخوام بمیرم. پدرم آروم اون پشتی که پولا رو توش قایم کرده بود کاظمو پاره کرد. تمام پولای ما اونجا بود. حتی بیشترشم دست راهزنا بود. هیچی برای کاظم نذاشتیم. هیچی. کاظم همونجا موند با زخمایی که هیچ وقت خوب نمیشد. ما، من و پدرم و حاجی و زرنگ و موکل راه افتادیم با دلی سنگین ولی سبکتر از قبل، با پولامون، با غرورمون و با درسی که تا آخر عمر یادمون مونده بود. هیچ وقت به هر کسی اعتماد نکن و دل نبند. داستان امشبمونم تموم شد. شاید دنیا پر از خیانت و تاریکی باشه. شاید حتی نزدیکترین آدم‌ها زخم بزنن. اما وقتی دستای پدرت رو خونی و زخمی دوباره تو دستات میگیری، با چشمای پر از اشک قسم میخوری که پشتش بمونی. اون وقته که میفهمی هیچ قدرتی تو دنیا بزرگتر از عشق واقعی و انتقام حق نیست. این قصه ما بود، قصه زخم ما، قصه رفاقت دروغی، قصه یه پدر و پسر که یاد گرفتن تو دل تاریکی خودشون چراغ خودشون باشن. تا دیداری دوباره و قصه دیگه با دلهایی پر از امید و مهربونی. خدا نگهدارتون.